هم پیاده کنم. حالا بحث ریسپانسیویش رو این سه تا که ریسپانسیو هستن، یعنی 4 تاشون اینا رو هم ریسپانسیو میکنه، حالا سایزهای مختلف. مثلا تا فکر میکنم یه سایز 2 سایز اینا کنار هم دیگه قرار بگیرن اشکال نداره. مثلا تو سایز 1200 و 990 کنار هم دیگه میتونن قرار بگیرن چون درصدیه. البته میتونه بیشتر هم کنار هم دیگه قرار بگیرن. بعد حالا از سایز سوم به بعد میندازیم زیر هم دیگه، یعنی میاد زیر هم دیگه قرار بگیرن. خب بریم بعدیش رو هم پیاده بکنیم. بعدیش هستش این اپل واچه. همشون هم شبیه هم ولی خب حالا بریم پیادهش بکنیم و بریم سکشن بعدی. این بود سکشن دوم دیگه، درسته؟ بله. بریم سکشن سوم و کنترل دی میشه سوم، کنترل دی سوم و بیایم اینجا کانتینر پروداکتس و سکشن THL 3 و بیتسش که همونه، هیچی اصلا بیتسیناش که دست نمیداره. بک‌گراند کالرش رو من عوض میکنم، سبزش کنم و بیاین اینجا ببینید این شد و خب سبز نیست، این اکسس پشتش سفید هم هست. میایم و اینجا عکس کدوم بود؟ اینه اگه اشتباه نکنم. بله این اپل واچ هست. میایم اینجا و میریم توی این سومی رو باز کنیم که در دستمون باشه. حالا از همین استفاده میکنیم داخلش. برمیگردیم میگه بک‌گراند دیگه، زیاد چیز خاصی نیست. URL و images و products و عکسش نداشت. خب بریم سراغ عکسش و اینجا هم عکسش رو کپی کنیم، پیستش کنیم. نمیخواد و مقدار پیک 2 اسمشو باشیم پیک 2. بریم یه رفرش و اینجا الان خب این صورت میایم یه دونش رو قرار میدیم دیگه. نو ریپیت سنتر به طور مثال سنتر و نو ریپیت و مقدار فیکس نمیخواد. وسط قرار گرفت و بک‌گراندش هم سفید هست. البته این وسط نیم، پایین وسطه، ما وسط گذاشتیم. اینو دیگه حالا زیاد سخت نیست، میتونیم رو بکنیمش باتم و بره پایین قرار بگیره. برای ما اومد اینجا درسته کاملا. رنگش هم سفیده، درسته اما سفید نمیخوره، زیرا رنگ اینو بردارم باشن یکیش رو بردارم. آره هست اسم سفید نیست و کالرش رو اینجا قرار بدیم. حتی میتونستید این کالره رو دیگه حالا این شکل نمیشه بذارید تو قبلش و اینجا قرارش بدیم. خب بیاید اینجا رنگش الان واقعی تر شد. چشاتون اگه ضعیف نباشه راحت میتونید، من ضعیفی نمیتونم زیاد تشخیص بدم. خب بیایم این وسط قرار میگیره و بیایم یه پدینگ 50 پیکسل تاپ و حالا 25 پیکسل چپ و راست رو و پایین رو هم بدیمش. خب بیایم اینجا حتما باکس سایزینگ رو یادتون نره که خرابش کرد. این بغلش وجود نداره، درست شد. و تکست الاینش هم بکنید سنتر، بیاد وسط، بسیار عالی. و برید مواردهای بعدی رو شروع کنید. کنترل دی و فرزندشون که میشه H1 درسته؟ خب دیگه CSS ها رو فونت فامیلی همون اریال نرو و فونت سایز همون فکر کنم 40 پیکسل اوکی باشه و خوبه. یه مارجین باتم در حد 10 پیکسل هم بدیم که نچسبه. و آها این دیگه اسمش آیفون نیست، اسمش البته فونت ویتش هم بولده. اینور دیگه ایشون میشه واچ. قبلش میتونید کلاس یه اسپند بدید اینجا چون از اپل داره استفاده میکنه. کلاس فاب داش اپل اینو میذارم ببینم هنگ میشه یا خیر. آره خوبه.
و مقدار اسم خوبی داره واچ. دارم فکر میکنم چی بنویسم. واچش هم کپسول روشن. واچ رو به این شکل فرد. خب اینم به این شکل الان میزنم و این واچ هم اینجا قرار گرفت. این واچش فکر میکنم سایزش با کمتر باشه، 30 پیکسل بهتره این باشه. نه این فونت سایزش این نیست، فونت فامیلیش این نیست. من مقدار اریال میزنم براش. امیدوارم که آره بهتر شد. فکر میکنم شبیه هم شده. آره ولی فونت سایزش 40 نیست، مثلا فکر کنم 35 بهتر بشه. خب خوبه، شبیه شد. سری 5 رو باید زیرش قرار بدیم. بیایم یه H6 بذاریم، مثلا H6 و بنویسیم سریز مثلا همون سریز 5 و این رو هم اینجا قرارش بدیم. سریز 5 خب این H5 خیلی شد، H4 خیرش رو نمیخوام زیاد تغییر بدم. خب سریز بریم این وقت یه کنترل دی بزنیم و این میشه H4. فونتش همون خودش مقداری که داره خوبه. البته فونت هم بذاریم ببینم فونت چجوری میشه. بهتر شد و مارجین باتمش هم اوکیه، فونتش هم اوکیه و کالرش در واقع رده. خب دقیقا چیزی که اینجا هستش. خب و نکته بعدی این که تکستش ترانسفورمش هستش کپیتالایز. درسته؟ نه آپرکیس و به این شکل. خب یه شبیهش رو سعی کردم در بیاریم دیگه به این شکل و تکست الاینش هم تو سنتر هستش. خب این هم از این. بریم اینور و این رو هم ببینیم تو چیه. این مقدار رو اینو تو کلا توی H5 باشه با یه بیار. میبینید اومده با یه بیار جدا کرده. خب زیاد سخت نیست. من این رو کپی کنم دیگه. نه کلا توی H5 گذاشته. من میام اینجا H5 میذارم و این به این شکل. خب و هم یک بیار اینجا و بعدش اینجا بیایم اینور یه رفرش به این شکل قرار گرفت و خب فونت سایزش اینا بیشتر دیگه. الان بیایم اینجا و بریم برای H5 و اینجا بزنیم H5 ببینیم چی در میاد. خب رد نخواهد بود، بولد هم نیست و آپرکیس هم نخواهد بود. این حدودا 20 پیکسله به این شکل و فونت ویتش رو هم نورمال میکنه دیگه، حالت بولد نباشه و یه لاین هیت هلوش 35 پیکسل هم که به هم نچسبن. به این شکل خوبه و در نهایت بریم سراغ فونت سایزش هلوش 18 پیکسل به این شکل. خب حالا تقریبا همه اون این رو هم بریم اینجا این رو هم پیاده بکنیم. این هم زیاد سخت نیست، همون تک A که میومدیم پیاده میکردیم به این شکل. بریم تو بقیه قبلا درست کردیم این تک A رو توی بالایی دیگه ننویسیمش. اینجا من یه کپی بگیرم و اینجا این رو هم قرار بدیم و بیایم اینجا این رو من یه کپی میگیرم بیایم و
هستش نمونش دیگه. اینهاشش مقدار A و اینها گذاشتیم. بیاد به این شکل. کلا اینا رو من کپی کنم چون دقیقا شبیه هم. خب این رو میام میذارم اینجا برای ایشون. فقط پی لست شایله وجود نداره چون البته میتونید بذارید لست شایله چون آخرین مقداره. بذار باشه. این فقط میشه 3. این میشه 3. هم میشه پاک بکنیم. بقیه‌اش رو هم اینه که دوه برای در واقع سکشن دوم دیگه. ما اینو بکنیم سکشن سوم. همه که تو کارم سریع‌تر پیش بریم که اینجوریش کردیم. بیاد اینجا یه رفرش بکنیم. اینو اینجا ما last child گذاشتیم تو این مقدار. خب کپی هم که کردیم اینجوری شد. گفتیم پی ای و به این شکل. خب موارد بزنیم کنترل زد بزنم اصلا همه رو برگرد به حالت قبلش. خب اینم اینجا فعلا قرار ندیم. خب این الان با این حالتش اینجاست. خب بذار بنویسیم. نه من نمیخوام بنویسم واقعیتش تایم گرفته میشه. تمام مواردی که برای این پی هستش پی لست شایله آخرین مقدار کپی کنیم دیگه. پی ای و اینا 34 تا دستوره دیگه. سه چیز خاصی نداره. فقط این میشه انتی چایلد 3 همینه. خب کار خارق العاده اینه که و الان بزنیم. خب به این شکل برام میگه های رنگش سفیده. اصلا حواسم نیست. رنگ این رو بیایم اینجا برش داریم. بیایم اینجا این رنگش رو به این صورت کنیم. اینا رنگاشون عوض کنیم درست میشه. به این شکل. این هم خیلی خوبه. خب به همین شکل میتونیم مواردی که برای این عوض گذاشتن رنگش این نیست. چون رنگش هم روشنه. بیایم اینجا اینه رنگش و یه شارپ پشتش هم بردارید چون این کپی میکنید همه رنگا رو. خب این شد. این هم به شکل در واقع قرار دادیم برای این قسمت. این هم سکشن سوم. حالا اینا به این شکل قرار گرفت و بریم چهارمیش رو درست بکنیم. 4 و 5 میشه چه چیزی این که عکسه. حالا یه سری موارد اینجا اینم عکس فکر میکنم. نهایتا این واچه در واقع برای ما مهم.